و سر افغانی جایزه داره، بریدن سرشون عجب حالی داره. من هیتلرمون نجات پرستم. با تو هم هیتلر نجات پرست. خوب گوش کن. آره با تو هم حروم زاده، خوب گوش کن. با تو هم احمق، سربازی رفتی کردی خدمت تا یاد بگیری از چیز کسی نری بالا، یا همش خونه بودی و دیدی از این سریالا، شاید هم توهم زدی در حد خیلی بالا، فکر کردی هیچ کسی جمع کنیم بابا لاش خورا. یه مش اسکل که بویی نبردن از تاریخ قاطی کردن، میگن اصلشون آریایی، اما پاش برسه میکنن شلوار و خیز. واسه چاقال بودن من دادم بهشون نمره 20. تو قرنی که همه هستن کتاب به دست، کسخلا هیتلر شدن و نجات پرست. اینا که تشخیص نمیدن خراب و گود، توهم زدن میخوان بکنن نسل و عوض. میگن ایرانی هستیم و ایران پرست، عامل همه جنایت‌ها اینان درست. ادعا میکنن و میزنن حرف از شرف، میگن با شرفن ولی ریدن، بی شرفن، بی هدفن. واسه ما یه مش گاون که دنبال علفن، نمیدونن با کیا طرفن. واسه خودشون لاتو، واسه ما چاقالای درکن. خواهی نمی کنید بگید کیا هستی، اصلا بیا یه پیک بزنیم بریم تو دنیای مستی، تا بهت نشون بدم از این افغانیای مشتی. وایسا بینم سوراخ چونتو بستی. دلم مطلب مگه نمیبینی قاطی افغانی نشید؟ راستی نگفتی این کسچرا رو از کجا نوشتی؟ واسه سر افغانی جایزه گذاشتی؟ پس چرا ریدی افغانی دیدی تو کوچه پشتی؟ تو جهنم بودی و فکر کردی تو بهشتی؟ حالا میخوای با یه ترک هیتلر بشی؟ چایدی واسه چراغ نفتی اومد فیلتر بشی، تا دود چی و بسوزی بغلش هم نور بدی، تا یاد بگیری جواب همسایگی رو با عقده و زور ندی. ببین چقدر حروم زادن و بی همه کس که میخوان برن بالا از کیره هیچ کس. اگه تو رپری پس مایه بذار از خودت، دماغو جمع کن داره میریزه رو کتت. حالشی بردی؟ از رو نرفتی؟ بازم دارم باسه گوش کن. نمیخوام برم تو جزئیاتو بکنم بعد، افغانی ایرانی نداریم همه داداشیم و بعد. اگه چیزی هم هست یا تو جیب تو تیزی هم هست، بدون تو افغانی هم شیری هم هست که اگه نره کنه میکنی چیزی تو پرد. هنوز اسمشو نبردم چرا کردی رنگ تو زرد؟ خاک تو سرت آشغال ولگرد. دفعه بعد بخون از مردونگی و غیرت. حیفت ایرانی که باشه اسم تو، اگه اون پایین چیزی داری نشون بده شکل تو. نداری ارزشو چون آشغالی مثل تو یه عقده است که کسی نمیخواد ببینه قیافه زشتشو. اینو بگی نصیحت از من به تو که اگه افغانی دیدی وای نستی حتما بدو، که 2 به 2 یا فرقی نمیکنه با تیزی یا جدو، در میارن از صورتت قشنگترین مودو. حالشی بردی؟ گم شو. پس وای نست.